من این که سوالو واقعا دوستش دارم، چه زمانی از تبلیغات گوگل ادز استفاده کنم؟ میدونی یعنی چی؟ یعنی کسی که داره این سوالو میپرسه نمیخواد پولشو هدر بده، میخواد تصمیم درست بگیره، دقیقاً در جای درست هزینه درست رو پرداخت کنه و سود درست ببره. برای همین سوال رو دوست دارم و بریم سراغ جوابش. مختصر راجع به تبلیغات کلیکی گوگل به اون داستانی میگن که شما مثلا میذارید خدمات تبلیغات کلیکی شرکت تبلیغات کلیکی گوگل و یه عده به جای اینکه کار سئو انجام بدن، زحمت بکشن، سایتتون رتبه بگیره، میان یه مبلغی پول به گوگل میدن، گوگل در ازای اون پول میارتشون بالا. اینجا کنار این یه اسپانسر میخوره یا تبلیغات و نمایششون میده. حالتش هم مناقصه ایه. 10 تا شرکت میان پول میگن آقا ما اینقدر میدیم، یکی از این بین انتخاب میشه بالا یا بین نتایج 3-4 پایین نمایش داده میشه. میشه تبلیغات کلیکی گوگل. ولی کی از این تبلیغات استفاده کنیم؟ این سال مهمتره. یکی این که بشینید تقویم رو باز کنید برای 1 سال، ببینید آقا پیک شلوغی من معمولا بیزنسم کیه. مثال بزنم، وقتی نزدیک عید میشه، بهمن اسفند، فروش مبل خیلی میره بالا، فروش فرش خیلی میره بالا. اوکی، پس یه مبل فروش اون تایمه که باید تبلیغات بره. خرید مبل در مشهد، به خصوص اگه مبل فروش توی مشهد یا اصفهان باشه، بهتره توی منطقه خودش بره. اوکی، این تمام. ولی قبل ترش چیه؟ مبل دم عید فروش میره، ولی قبل از این تاریخه توی بازه آبان آذر پایه مبل و پارچه مبله که خیلی بیشتر فروش میره. پس اون بیزنسی که داره اینا رو میفروشه اون موقع است که باید تبلیغ بره. پس یکی اینه تقویم باز کنید ببینید کیه. حالا هول و هوش این تقویم یه وقتایی هم یه اتفاقایی میفته، یهو بیزنس میترکه مثل کرونا، یهو میاد ماسک خریدن میره بالا، اون تایم هم تایم تبلیغه. یه سری اتفاق میفته، یه چیزی کمیاب میشه، شما اون تایم هم میتونید تبلیغ برید چون فروش خیلی خوب میشه. مثل که 3 ماه اول، مثل الانی که این ویدیو داره ضبط میشه و اینجا فوق العاده گرمه، مشهدو میگم، زمان فروش کولره، یا کولری که خیلی خنک کنه. پس اینم موضوع بعدی. ببخشید، اینم مورد بعدی، زمانی که میتونید تبلیغو برید. یکم دیگه هم بیایم جلوتر، روز رو هم میتونید ببندید. آقا از 7 روز هفته جمعه که مشتری ها من سرچ نمی کنن، مثال ها، پس جمعه رو میتونید حذف کنید، تو روزهای جمعه تبلیغ ندید. مثلا 2 شب که جستجو نمی کنن، اصلا جهنم جستجو هم بکنه تاش به نتیجه که نمیرسه. اون طرف اومده خوابه، میخواد یه سرچی بزنه راجع به اون موضوع، یه چیزی بدونه و بره، پس اون تایمه نیست. من تایمو عوض میکنم. اینا البته با زمان به دست میاد. پس اینه که نشون میده من کی بهتره تبلیغ رو برم. این تمام شد. پس یکی تبلیغ بر اساس تایمی. یه تایمای دیگه هم شما میتونید تبلیغ رو ببندید زمانی که کمپین تبلیغاتی دارید. آقا من الان کمپین دارم، یه تخفیف ویژه دارم، میخوام تبلیغ برم. خب برید، چرا که نه، ببینید، چک کنید، خوب بود بیشتر برید. پس این دومیش. یه تایم دیگه هم تبلیغ رفتن توی گوگل خیلی خوبه. هر زمانی که رقیبتون سنگین تبلیغات رفت، یه رقیب دارید توی حیطه ارز دیجیتال، خب دارم راجع به کلان صحبت میکنم، میشینه برنامه‌ریزی میکنه، یه تبلیغ خفن میبنده، بعد یهویی چه اتفاقی میفته؟ شما تبلیغ گوگل فقط میرید، اون باعث میشه که سرچ واژه ارز دیجیتال بره بالا، مردم بعد از اینکه سرچ میکنن به شما میرسن. حالا فارغ از بحث برندش که روی برندش هم میشه تبلیغ رفت که البته درست نیستش. این چند تا از مورداییه که میگه آقا کی تبلیغ کلیکی گوگل برید بهتره. و بگم این روش فوق العاده جذابیه، به خصوص اگه شما درآمد دلاری قراره کسب کنید و به خصوص تر اگه شما تو ایرانید و میخواید تبلیغات کلیکی گوگل برید و مخاطب بیرون از ایران رو بیارید. فوق العاده جذابه. سوالی داشتید؟ بپرسید ازم.